زه یو کلن په میدانشاه کې پیدا شویم، یو کلن د مور نه پاتې شویم. بعد د 4 کالو د ما پلار بندي شوی ده، خپل ورور مور یې وژلی و، په هغو بندي شوی. د ما ورور عرض پې کړی و. زما 4 کاکاګانو 4 خویندې ورونه و. خشونت علیه زنها و دخترها در افغانستان جنایت زده روز به روز زیاد شده میره. این گراف خشونت ها مخصوصا ازدواج های اجباری که باعث خودسوزی زنها بالاخره میشه این به اوج خود رسیده، اما متاسفانه تا هنوز هم به شیوهی که باید زنها حمایت داخلی بین المللی داشته باشند نداره. باز در بخش قوانین اگر ما بیاییم و نقش دولت، قوانین درست است که ساخته شده در قانون مدنی افغانستان، مثلا برای ازدواج دخترها 16 سال گرفته یا در تا زیر 18 سال جمع طفل حساب میشه، بازم 16 سال. اما ما بیاییم که اگر از شروع ازدواج ها بگیریم، دخترای افغانستان امروز از 8 سالگی 7 سالگی تا 9 ساله و 13 ساله خب یک چیز مروج و عادی است که به فروش میرسه. اینا به طریق به بد داده میشن به طریق مختلف و به طور معمول از لحاظ اقتصادی بگوییم که به خاطر فقر که بین فامیلاست به عنوان متاع خرید فروش میشه. ما قضیه سحرگل داریم، ما قضیه لال بیبی ها رو داریم، ما قضیه صدها دختر خرد دیگی داریم که به علت ازدواج های اجباری بالاخره خودسوزی که حتی دست به خودسوزی دادن، حتی به خشونت های جنسی کشانده شدن، به قاچاق کشانده شدن، به حساب قاچاق انسان، ترافیک و انواع خشونت های دیگه در جامعه بالاخره نتیجه امی ازدواج های اجباری بودن که ناکشیده شدن. چهار ساله بودیم، مادرم فوت کرد. دو خواهر دو بیادر بودیم. مادرم فوت کرد. وقتی مادرم فوت کرد پدرم دیگه ارسی کرد و پشت ما دیگه نگشت. قصه ما نشد. کاکایم خواست مرا در خانه خود. 1 سال در خانه کاکایم بودم. هیچ جای مرا نمیموندن رفتندم. خانهش قید بود برام موتر. 1 سال از خانه کاکایم خلاص شد. بالاخره کاکایم روز جواب داد که ما در خانه بچه کاکایم هستم. بچه کاکایم از ایران میاد. خانه خود میگیره، شما برین براتون خانه جور کنین. ایشون گفت ما تو رو پس میبرم در خانه پدرم. گفتم من خانه پدرت نمیرم، پس که موجه برم تو روز باز ما میشه جنگ میشه قال مقال. گفت برو هر طرفی که میری برو. حالا میرتم تسلیم شولم. یو کال بیرته د پلار کره تیر کو. بیا لاله زه یو سپینګیري سړي ته ورکولم. مایرې مې ماما و. یو غواړم چې دا د ما بدل شي، د ما د کور وباسه. بعد یوه میاشت مې ما لیورو ته هغه وکړو، پیشنهاد وکړو ما زه غواړم چې طلاق واخلم، زه د سره ژوند نشم تېرولی. د ما ژوند ما تباه ده، برباد ده. متاسفانه هنوز هم تمام او جنایتکارا، تمام او جنگسالارا، تمام او افرادی که به حق زن و به حق ملت ظلم و خیانت و جنایت کرده هنوز هم در مقامات بلند دولتی شیشتن. هنوز هم اونا کسایی هستند که از زور و پیسه و قدرت خود استفاده کرده، از هیچ نوع خشونت علیه زنان دریغ نمیکنه و به هیچ وجه نمیخواد که زن افغان حتی از حقوق اولیه خود برخوردار باشه. و علت عمده همین است که اگر ما میبینیم روز به روز تجاوزات جنسی، خشونت های فامیلی، مخصوصا ازدواج های اجباری وقتی که به اوج خود میرسه، دوباره یک مکانیزم نیست، دوباره یک قانون نیست، دوباره یک دولت واقعا که به مردم فکر کنه نیست که امو زن وقتی که میخواد از حمایت برخوردار باشه، امو زن وقتی که میخواد به عدالت دسترسی پیدا کنه، واقعا به عدالت بتونه دسترسی پیدا کنه.
چون باز هم او افرادی که در اونجا نشسته، او افرادی که در حقیقت هنوز هم این دولت کنترل میکنه، او افرادی که در 30 سال جنایت و خیانت علیه مردم روا داشته، اونا به هیچ وجه نمیخواد که زن افغان به عدالت دسترسی پیدا کنه. به این خاطر ما میگیم قانون در افغانستان به سطح یک کاغذ پاری است. هرگاه هر لحظه میتونه هر کدام از این ارگان ها او را در زباله‌دانی بندازه. همونطور که دیدیم در انتخابات، دیدیم در قانون خشونت علیه زنان و محو خشونت علیه زنان هیچ مادی از او تطبیق نشده. در این شرایط افغانستان ما میگیم اگر همین تطبیق میشد یک قانون بسیار خوب بود. همونطور در زمان جنگ سالارا یا به اصطلاح جهادی هایی که به نام جهاد افغانستان دزدی کردن آمدن، اونا خاصا زن انسان نمیدانستن و دیدیم که بیشترین خشونت تجاوز علیه مادر 70 ساله تا دختر 7 ساله صورت گرفت. وزارت خانه امن تراغلم دلته ستپسی کې مستمه اوس مې دوه ورې لیوار راغه چې میړه دې نشته د ایران ته تښتېدلی ده. اوس مې هم میړه ورک ده، مې لیوار ورک دی، تلیفون یې روښانه، تلیفون یې ګل کړی ده، تلیفون یې ګل کړی ده، نه مې ښه نه په بد. اوس د ما محکمه تبدیلیږي. یکی از برنامه‌ای که آکاد پیش داره نیست که او خانمایی که او زنایی که مورد خشونت قرار میگیره، او دخترایی که مورد انواع خشونت‌های فامیلی و همچنان در جامعه سردوچارشان است، ما یک خانه داریم به نام خانه امن که در اونجا ما نگهداری میکنیم. ما وکیلای مدافعی داریم، روانشناس داریم، دکتر داریم، معلمین داریم. راه حلش در نهایت هم است که خود زنها کوشش کنن، او تعدادی که سواد داره، او تعدادی که یک توانایی داره، یک صدایشان میرسه. وظیفه فرد ماست که صدای زن افغان برسانیم و واقعا در بخش باسواد شدن اونها کوشش کنیم. و زنها باید خودشان که تشکل‌های سیاسی از خود داشته باشه که بتونن که در بخش سیاسی، در بخش اقتصادی، در بخش اجتماعی عملا تا وقتی که شرکت نکنن، تا وقتی که مردایی که باور دارن به حق زن با زنایی که توانایی دارن و میخوای کار کنن متحد نشه و فکر میکنم یک جانبه نه زنان میتونه به جایگاه برسه و نه مردایی نایی که پیشگاری میکنیم باید خوب سعی که هایدروژن مرکز چیز پاک کنی وقتی که پاک کردی خوب سعی دیدی که پاک شد باز گوشت بلند میگیری، باز سرنج فشار داخل میکنی، سرنج داخل کردی پس بمبیش کم بیرون کش میکنی تو به خاطر که خون داخل بیرون نشه. اگه خون در بین بمبا اومد باید هاکا به حیث یک نهاد زنانه، به حیث یک نهادی که به دخترها و زنای افغان، به اطفال افغان کار میکنه، ما کوشش میکنیم که راههای مختلف را جستجو کنیم که بتانیم حداقل او کسایی که جنایت علیه زنها انجام میده، علیه دخترها، این نوع خشونت‌های مثل ازدواج‌های اجباری اگرچه در فامیلا میشه، خشونت‌های جنسی میشه و چی انواع خشونت‌های دیگه میشه، ما بتانیم او کسایی که عاملین این جنایات هستند اونا را به میز محکمه بکشانیم. اونا اگر
بچی قماندان باشه، خود قماندان باشه، اگر اونا وکیل پارلمان باشه بچی وکیل پارلمان باشه، یا وزیر باشه بچیش باشه، خلاصه حتی از مقامات باشه، ما کوشش ما است که چطور بتانیم اینا رو به میز محکمه بکشانیم و به این زن حمایت بدیم. غواړم چې په خپل پښو ودرېږم، درس ووایم، باسواده شم، یو کار په خپله ځان ته پیشنهاد. از این بعد به خاطر خود زندگی میکنم. تا که وقتی که پدرم بر من خشونت کرد، شوهرم برام خشونت کرد، بعد از این نمیخوایم، بعد از این میخوایم زندگیم خوب شه و آرام شوم. دیگه در زندگیم زیاد تجربه بعد دیدیم، مال از این بعد میخوایم تجربه خوش داشته باشم از زندگی.